بگو کی بگو کی بگو کی بگو کو کجاست بگو کیرم تو دهنت بگو تقصیر منی تقصیر توه کاری کردی بهت بد پیله کنه انقدر میکنی تبلیغ خودت تو یهو پر سگ میشه دورت هی دلم پر سنگ ریزه شده هی پام انگار زنجیر شله ولی کیف میکنم بالم سبک نیستی انگار کسی نیست سنگینش کنه بگو کی حالمو بد نکردی کی راهمو سد نکردی بگو کی لعنتی بگو کی بگو کی روزمو شب نکردی کی تو جمع منو معذب نکردی بگو کی لعنتی بگو کی بگو کی مخو سوراخ میکنه حفاری مغزمو گاید و رفت خوابی بعد اون کف خوابی شدیم بازی چه یه 80 آبرو ریزی بد رفتاری نمیفهمدت وقتی حرف داری حق داری تناشی اصلا حق داری بد باشی بگو که راهمو سد نکردی که حالمو بد نکردی بگو که شبا تیره بود شده تیره تر چشا خیره بود شده خیره تر یه وحشی خیره سر شیر خر شب بیدار پنچر گل زور پا میشم عجل تر روزگار لجنه گو دیگه وقت ته لجمه خیلی چاکرم. خیلی چاکرم چطوری برادر؟ تاج سری چی کار دارید میکنیم؟ داریم فوتبال بازی میکنیم این ور میخوام بیام همون خشی فوتبالش خیلی خوبه هر سری میاد ما با هم فوتبال بازی میکنیم چجوریه سیستم همون خشی؟ عالی. یه خورده راجع به این کارا با همون صحبت میکنی؟ داریم بک‌گراند کار پشت داشمی رو میبندیم از این طرف شروع کردیم من اوست کردم که این چیزه با طرحه رو یعنی عمو خشی گفت این کار رو بکن و یعنی من بچه روپایی هم بله من متوجهم. شما خیلی با حیا هستی برادر. بله به خدا حیا چیز خیلی چیز مهمیه. بله این خیلی جالبه که همیشه سر تتوهای قضیه لباسه هست. ببین فرق ما با حیوانات همینه دیگه ما حیا داریم ما احترام داریم احترام حیا برای احترامه یعنی که مثلا الان خانم آخشی نشسته اینجا من به احترام ایشون لخت نشینم اینجا یعنی حیای من باعث حیای هر کسی برای احترام گذاشتن به شخص مقابله درست میگم همون خشی؟ یعنی که آدم های بی حیا دارن به بقیه افراد بی احترامی میکنن درست میگم؟ پس من شاید ذاتاً اصلا آدم خیلی بی حیایی باشم ولی به خاطر احترام به افراد سعی میکنم که یه سری چیزها رو رعایت کنم چون احترام مسئله خیلی مهمیه. میگی احترام وقتشه که راجع به موزیک احترام یه صحبتی بکنی فکر کنم. احترام اوکی اصلا کلا ادامه بدم؟ آره بابا خسته نیستی؟ اذیت نمیشی؟ نه اوکی مشتی ما این چیزا برامون خاطره است همون گروش خسته همین امروز میشه الان تقریبا فکر میکنم چند ساعته دارید کار میکنید؟ چقدر شده؟ 4 ساعت هستی فکر کنم. داره میشه 4 ساعتی هست کار. گفتم که خسته نه خب همه کی هم موزیک احترام خیلی اصلا یه چیز فوق العاده استثنایی. نمیدونم چی بگم راجعش. شاید
شاید بشه گفت جزء اگر بخوام عدد بگم برای اینکه کدوم آهنگا همه بیشتر دوست دارم، احترام جزء اون عدده. مثلا اگه بگم مثلا 20 تا از آهنگامو خیلی از همه بیشتر دوست دارم، احترام قطعا جزء این 20 تاست و فوق‌العاده دوستش دارم. منتها فوق‌العاده منو غمگین میکنه شنیدن این آهنگ. یعنی تو چنل تلگرام هم گفتم من آهنگ دارک زیاد دارم، مثلا جهنم، مثلا خیلی آهنگای دارک عشقی حتی دارم که خیلی غمگینه، ولی موزیک احترام و وقتی گوش میدم یه جور دیگه اصلا غمگین میشم، اصلا چرا این حس به دست میده؟ پر میشم. الان میگم چرا. و این غمگینی نیست که مثلا بگم نه دیگه این آهنگو گوش نمیدم که غمگین نشم. غمگینیه که دوست دارم این آهنگو گوش بدم که باز غمگین بشم. میفهمی چی میگم؟ یعنی نه تلخه اتفاقا، ولی کرم داره. میدونی مثل سیگاری که میدونی خرابت میکنه ولی میکشی. گرفتی چی شد؟ احترام برام اینجوریه. و چیزی که هست خیلی راجبش صحبت کردم تو چنل و تقریبا هوادارا همه سوالاشون جواب داده شده راجب موزیک، ولی چیزی که هست و دوست دارم جدید راجبش مثلا بگم اینه که موزیک احترام واقعا مهندسی خاصیه. یعنی اگر مثلا من برج ساز بودم، این جزء برجایی بود که خیلی خوب مهندسی شده بود. اولش با گزینه شروع میشه، طرف گزینه هاشو میشینه رو میز، بعد خودش یکی رو انتخاب میکنه که احترامه، بعد میاد با یه دکلمه وصل میشه به پل رپ و اجتماعی، بعد با یه دکلمه پل میزنه میاد به آهنگ عشقی و بعد دوباره برمیگرده به همون گزینه هایی که اول رو میز بود. یعنی فوق‌العاده مهندسیشو من دوست دارم. من الان دارم راجع به از طرف یک شنونده صحبت میکنم، نه از طرف شاعر این آهنگ. به عنوان یک شنونده مخاطب وقتی این آهنگو گوش میکنم میگم چه مهندسی قوی، و میتونه یک کلاس درس باشه. احترام میتونه یک نقاشی مثل آثار داوینچی باشه سالها بعد. میدونی واقعا یه چیزیه که الان خب به خاطرش به ما هیچی نرسید، هیچی. یعنی حتی تشکر خشک و خالی هم هیچکی اما نکرد از بزرگان که بیاد بگه آقا تو واقعا یه لول بردی بالا، دمت گرم. مردم خب کامنت خوب زیاد دادن، ولی اینکه یکی بیاد یه جا صحبت کنه و بخواد تبلیغ این آهنگو بکنه یا شبکه‌ای، والا این شبکه‌های حالا اونا اسم ما رو نمیبرن، ما هم اسمشون نمیبریم شاخ نشن، چون ما خودمون هم یه شبکه. این همه آهنگای آشغال رو میذارن که یعنی واقعا بعد یه آهنگی که موزیک واقعا یه مرحله برده بالاتر، حتی یه بار از شبکهشون پخش هم نکردن. ببین به خاطر اینکه کار انقدر قوی بود حسادت کردن به این کار. دقیقا درست میگم؟ حتی هیچ شبکه‌ای نمیاد بگه آقا آهنگ جدید امیر تتلو اصلا نگه خوبه بد. اینا همونایی هن که تو شبکه هاشون وای میستن میگن استاد نمیدونم وارژان خدا بیامرز فلان. ما استادانه است. همون کسی که چه میدونم استاد فلانتونه، استاد فلانه، بیسار آهنگای ابیو ساخته، گوگوشو ساخته، الان بهش اسطوره ازش یاد میکنید، همینو چند سال دیگه
بعد مرگ ما هم میخوایم بگید یارو استاد بود، اسطوره بود. خب چرا الان که زنده ایم نمیگید؟ دروغ میگم آخشو؟ واقعیته. چرا الان که زنده اید نمیگید؟ حاجی اون چایه رو به من میدی، خیلی خوش شدم. ببخشید واقعا من معذرت میخوام از محضرتون، شما خودتون مهمانید. همون خشی چای تو بزن. مرسی. چشم. مسواک زدم کف میکنم. خلاصه همون گروش میگفتم گله مندم از شبکه ها، از بزرگان، از خواننده ها، از شاعرها. من یه چیزی بشنوم تو کار خودم پشمام بریزه، میام میگم آقا پشمام ریخت، تقدیر میکنم، میگم چقدر قشنگ بود. ولی هیچکی این کار رو با موزیک احترام نکرد، واقعا نکرد. آقا ما فلان فوتبالیست تو جام جهانی گل میزد، پست میذاشتیم خوشحالی میکردیم با گلش. چه میدونم همین چند وقت پیش سهراب امجی و مهرجاک یه کار باحال دادن رو یوتیوب فریستایل، گفتم و چه باحاله، شیر کردم. اینا حتی هیچ کدوم این کارم نکردن، با اینکه این موزیک واقعا استحقاقشو داشت. و این میشه چی؟ این میشه بی احترامی. این میشه بی احترامی بزرگی که به من شده، که از 100 تا فوش خوار مادرم بدتره. منتها مردم ما نمیدونن اصلا احترام یعنی چی. فکر میکنن هر کی فوش بده بی احترامی کرده، بی ادبی کرده. هر کی فوش نده، کتابی صحبت کنه، خیلی آدم با ادب و محترمیه، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. من خیلی ها رو میشناسم خیلی لاتی حرف میزنن ولی احترام همه چی رو حفظ میکنن. خیلی ها رو میشناسم خیلی کتابی، یارو این ادبیات فارسی صحبت میکنه ولی بوی عرقش هر جا میره همه رو آزار میده. میدونی چی میگم؟ اینکه شما بری یه جا بوی بد عرقت بره، لباستو نشوری، استر زیر بغل نزنی، این یعنی تو به طرفت بی احترام کردی. درست میگم؟ الان اگه من اینجا میشستم بوی گند عرق میدادم، آقا داره تتو میکنه، خفه میشد، که قطعا هم برات خیلی اتفاق افتاده، این میشد بی احترامی. ولی بنده خواستم برم تتو بزنم، اول رفتم دوش گرفتم. درسته؟ دوش گرفتم، عطر خوب زدم، هر چند وقت یه بار سیگار که میکشم بو سیگار میگیرم دوباره میرم عطر میزنم. چرا؟ چون تتو کار داره، ساعت‌ها رو من کار میکنه، بوی بدن من عذابش نده. این یعنی من به ایشون احترام گذاشتم. این یعنی من آدم با ادبی هستم. من نوعی رو دارم میگم نه اینکه بگم آقای من خیلی محترم و با ادبم، منظورم نیست. ولی حالا من بیام خیلی بگم آقای خشایار چیزی میل میفرمایید و اینجوری حرف بزنم، ولی بیام بشینم اینجا بوی گوه عرقم خشایار رو خفه کنه، این میشه بیادبی. آقا درست میگم یا دروغ میگم؟ اگه تو رو قرآن اگه دروغ میگم بگو دروغ میگم. یا مثلا چی؟ یا مثلا خشایار مهمون ماست، اومده 10 ساعت تتو بزنه، مثلا ما برای اینکه مثلا غذا نمیخوایم مثلا سفارش بدیم، پول خرج نمیخوایم بکنیم، آقا 10 ساعت بشینه اینجا گشنه تشنه، این میشه بیادبی. درست میگم؟ این میشه بی احترامی. و هزار چیز دیگه. همین لباسه، من بیام خانومشون اینجا نشسته بیام لخ بشینم اینجا عین گاو، این میشه باز بی احترامی. احترامی خیلی معانی دیگه ای داره که فوش، بارها گفتم بازم میگم، آخرین و کوچیکترینشه. تازه فوش الان در همه جای دنیا یه چیز عادی شده و اصلا بیادبی محسوب نمیشه. میبینید سلبریتی های اون بر تو آهنگاشون، تو مصاحبه هاشون، حتی تو فیلم هاشون، صحبت روزمره شون هم اصلا خیلی راحت فوش میدن. پس بی احترامی خیلی مسائل دیگه است. این که شما میری خونه یکی بود
تو رابط خفشون کنه این میشه بی احترامی. اینکه شما داری غذا میخوری با دهن پر حرف بزنی جلوی دهنتو نگیری یا دهنتو وا کنی این میشه بی احترامی. درست میگم؟ اینکه شما میری خونه یکی دستشویی بشاشی بغل عرضم به حضورت توالت فرنگی این میشه بی احترامی. اینکه میری تو خونه یکی تخمه میخوری این تخمه رو بریزی زمین این میشه بی احترامی. درست میگم؟ کاملا درسته. اینکه چند مدل شما مثال میزنی بی احترامی؟ بی احترامی؟ آره از همین مثالایی که من زدم. والا احترام متقابله دیگه. بی احترامی چی بگم؟ مثال بزن. شما مثال بزن. یه مدل بی احترامی که خیلی رو مخاطر رو مثال بزن. باریکلا یه قولی بدی بهش عمل نکنی. این که مثلا من به شما قول میدم مثلا شما اجاره خونه داری میای به من میگی آقا شما به من اینقدر پول میدی من اجاره خونه‌مو لنگم. من بگم آره. بعد یهو دم اجاره خونه‌ت چه بگم نه آقا من ندارم. خب این حساب کرده نرفته دنبال چیز دیگه. میتونست مثلا اضافه کاری بگیره چه میدونم فلان بگیره اگه تو بهش این قولو نمیدادی. الان روز آخر یهو تو میگی نه. این بزرگترین بی احترامیه. بعد اینجا تو باعث میشی که طرف به تو فوش بده زنگ بزنه بگه فلان فلان شده مگه تو قول نداده بودی به من. خب یا یه مدل دیگه از بی احترامی من رفتم تو باشگاه تو ایران تو اوج معروفیتم تمام این اسلامم میلیونی بود هیچ مشکلی هم نداشتم خودم هم تو ایران بودم. یعنی اگر از یه باشگاه از یه مغازه فیلم میگرفتم 100% تبلیغ بدون هیچ مشکلی براش بود. بزرگترین تبلیغی که اون موقع به من پیشنهاد میلیونی میشد که تبلیغ بذارم. حالا شما اینو بذار کنار. من رفتم تو باشگاه بدنسازی دارم استوری میذارم یارو اومده به من میگه اینجا فیلم برداری ممنوعه آقای تتلو. آقا بزرگترین بی احترام مرد حسابی من دارم به تو حال میدم عوضی بیای بگی دمت گرم و باشگاه ما داری استوری میذاری تبلیغات میکنی اومدی میگی فیلم برداری ممنوعه. تازه تو باشگاه مردونه کجا فیلم برداری ممنوعه؟ میدونی؟ فقط اومد که به من بی احترامی کنه. اینو گفت من گفتم ممنوعه فلانم تو فلانت ننت فلانم فلانت هرچی از دهنم در اومد فوش خوار مادر بهش دادم. بلند شدم از در باشگاه اومدم بیرون دیگه هم اونجا نرفتم. رفته بود به رفیق من که ما رو معرفی کرده بود رفته بودیم اونجا گفته بودیم امیر تتلوی چه آدم بیادبیه اومد اینجا هرچی از دهنش در اومد گفت. مرد حسابی تو بیادبی کردی که باعث شدی منم بیادبی کنم. گرفتی چی شد؟ یعنی دارم میگم بیادبی ها چون بیادبی هم یه چیز متقابله. یعنی احترام که یه چیز متقابله. حتی تو آهنگ احترام هم من میگم که احترامم مثل بقیه گزینه ها یه چیز متقابله. یعنی چی؟ یعنی بقیه گزینه ها هم یه چیز متقابله. یعنی بیادبی هم یه چیز متقابله. تا بیادبی نکنی به کسی ممکنه کسی بهت بیادبی نکنه. و اکثر بیادبی هایی که به ما میشه به خاطر اینکه ما بیادبیم. اینکه امیر تتلو میاد تو آهنگش تو چنل تلگرامش فوش میده به خاطر اینکه هواداراش بیادبن. بیادبی کردن اومدن اونجا فوش دادن یا بیادبی کردن یا اومدن احترام خواننده‌شون رو حفظ نکردن که یه دونه VPN نصب کنن بیان یوتیوب. آقا این آهنگو شما اگر هر گورستون دیگه‌ای به غیر از ایران ما به دنیا اومده بودیم این آهنگو حداقل آقا $10 باید می‌خریدن که از ما دونه‌ای. آقا $10 ما میگیم نمیگیم $100 $200 $10 باید میخریدن که از ما نه $1. 4 میلیون
$1 میشه چقدر؟ تازه پیجامونو بستن الان باید 10 میلیون باشیم. هیچی، شما همون پیج فقط اینستا یه دونه فقط از پیجامون 4 میلیون $1 میشه چقدر؟ میشه $4 میلیون. $4 میلیون کم حق من خورده شده. دارم بهت میگم فقط یه وی پی ان نصب کن بیا یوتیوب. این $4 میلیون رو که به من ندادی هیچ. دارم میگم یه وی پی ان نصب کن بیا یوتیوب. نمی کنی نمیای. این بزرگترین بی احترامیه. از 100 تا فوش خارمادر بدتره. و تو باعث شدی منم بیام بگم فلان شده. بیا دیگه، این کاری که تو داری میکنی این کار حرومه. یعنی تو حق منو به من بدی وقتی آهنگ منو. آره این موضوع واقعا من که جای شما نیستم اول کنار کارم میفهمم. اول این که تتو بزنی من به شما چی گفتم؟ این که هر جورم باشه، چون شما لطف دارین ممکنه پولش رو از من نگیرین، ولی این ناشدنیه و باید پولش رو از من بگیرین. باید بگیری. 2 برابرم بگیرین، از بقیه بیشتر. بله. چرا؟ به خاطر اینکه اولا مردم ما بیشعورن. قیمت تتو خیلی گرونتر از این حرف هاست. یارو یه تابلو نقاشی میکشه که ممکنه با یه بارون هم خراب بشه، یهو 100 میلیون میگیره. چطور تتو کار بیاد تتو بزنه مثلا 1 میلیون 2 میلیون بگیره، ساعت ها لایو میشینه برات میزنه؟ به خاطر این من احساس کنم تتو و قیمتش گرونتر باشه. سعی میکنم با تتو کارام گرونترم حساب کنم. چرا؟ چون ایشون دارن واسه من از وقت و هنرشون میذارن. من دارم از 10 ساعت ایشون 20 ساعتشون استفاده میکنم. موظفم حقشو بپردازم. خب پس کسی که داره از آهنگ من استفاده میکنه و ساعتها گوش میده موظف حق منو بده. ببین مثل این میمونه که من بیام این آقا رو ساعتها تتو بزنه من پولشو بهش ندم. این باز خودش بزرگترین بیادبیه. یعنی احترام اینه که من بیام حتی بیشتر احترام بذارم، حتی چیزی که بقیه میدن من بیشترشم بدم. این میشه احترام بیشتر. خب تو آهنگم داداش همینه دیگه. مثلا آهنگای ما رو گوش میدن باید هزینه‌شو بپردازن. حالا ما بزرگی میکنیم میگیم این یه گیفته هزینه‌شو نده دیگه. وقتی یه چیزی ازت میخوام بلند شو بیا یوتیوب لااقل یه کلیکو بکن دیگه، بکن دیگه. وقتی این کارو نکنی این میشه بی احترامی به من. بی احترامی که $میلیون‌ها قیمتشه. واقعا خیلی چیز ساده ایه. نمیدونم چرا رعایت نمی‌کنم. ما تو تلگرام یه موزیک پخش میکنیم خیلی، یعنی در عرض 1 ساعت بهتون بگم چند صد هزار ویو میخوره و همون روی یوتیوب خب همونا حداقل بیان توی لحظه میتونه نشون بده خودشو اون ظرفیتی که دارن. آقا اصلا یه کار من ازت خواستم، من ساعت‌ها نشستم واسه تو شعر نوشتم، آهنگ ساختم، ضبط کردم، دادم بیرون. از اول هیچ موقع هیچ چیزی نخواستی ازشون. ساعت‌ها نشستم واسه تو وقت گذاشتم. یه دقیقه هم تو برای من وقت بذار. یه 2 تا کلیکو تو برای من بکن. وقتی این کارو نمی‌کنی واقعا این یعنی من یه حمال هستم و میگم حمال هنر، حمال مردم، حمال هنر، یا حمال مردم، حمال هنر. تو آهنگ من فکر کنم میگم، درسته؟ یا تو بی خیاله یا منه، یادم نیست. خیلی این روزا انقدر تو آلبوم 78 شعر نوشتم تمام شعرام با هم قاطی شده. بدجور حمال هستیم ولی دیگه تو اینجوری نکن. یعنی واقعا زشته. از 100 تا فوش خواه مادر بدتره و اینه که من یهو میام فوش رو میکشم آماری به همه. از اینجا نشأت میگیره. چون آماری به همه نفری $1 رو اگه پول آهنگو میدادن 4 میلیون دلار. تازه من دارم باز بزرگی میکنم میگم 4 میلیون دلار. شما یه ایران 90 میلیون نفرن. از این 90 میلیون نفر تو بگو
20 میلیونش هم آقا آهنگ منو گوش بده که گوش میده که خیلی بیشتر از این حرف هست. $1 بده میشه 20 میلیون دلار هر آهنگ. پس ببین چه حق بزرگی داره از من خورده میشه. این حق همه جای دنیا داره داده میشه. تو اونور یهو میبینید یارو یه دونه آهنگ خونده، یهو با لامبورگینی میاد، جت شخصی داره، فلان داره. اینا از کجا برده؟ سایت شرط بندی که نزده که داداش، آهنگشو فروخته دیگه. به خاطر بازدیداشون ویوهاشون. مال ما برعکسه، روی اینستاگرام به من دایرکت میدن که پس لامبورگینی من دست شماست، پارکینگ ماشین من دست شماست، خب جت شخصی من دست شماست، همه چی من دست شماست. شما اینا رو از من گرفتید بردید دادید به اینایی که سایت شرط بندی دارن. فهمیدید چی شد؟ بله. حق منو گرفتید دادید به یک کسی که هیچ کاری براتون نمیکنه، فقط یه سایت زده. دوستای ما هم هستن ها، ولی این حق منه. حق منو دارید تو اینترنت و تو حساب بانکی میدید به این و اون. این حق منیه که براتون تایم گذاشتم و باید $1 پول $1 باید بدید بابت یه آهنگ 10 دقیقه‌ای. و اگه $1 تو میدادی من الان 20 میلیون دلار پول جیبم بود. غیر منطقی میگم آقا، بگو غیر منطقی میگم. ما خیلی صبر داریم، اینقدر موزیک رایگان اینقدر. خب پس وقتی بهت میگم بیا یوتیوب باید دومتو بذاری رو کولت بیای. این یوتیوبی که تو میخوای بیای ماهی چقدر برای ما درآمد داره؟ بسته داری. الان ماهی چقدر درآمد داره؟ واقعیت رو بگو. ماهی الان 3000 تا. $3000 3000 یورو. 3000 یورو ماهی 3000 یورو درآمد داره. 3000 یورو کجا؟ 20 میلیون دلار کجا؟ و این همه وقت میذارید، این همه انرژی واسه بابا تمام وقتم، من الان هنوز آلبوم تموم نشده، فکر آلبوم بعدی هم، آلبوم شیطان که اسمش هم خودتون انتخاب کردید، هنوز هست رو چنل، ترکاشو خودتون انتخاب کردید. کی واسهتون انقدر وقت میذاره واقعا؟ آلبوم آقا اسمشو گفتم تو انتخاب کن. بعد چقدر باید هنر داشته باشی؟ آلبومی که اسمشو یکی دیگه انتخاب کرده، اسم ترک‌ها رو یکی دیگه انتخاب کرده، آهنگای توشو یکی دیگه انتخاب کرده رو بتونی با هم به یک ببخشید من اصلا یادم رفت دارم تتو میزنم، بشینی همه رو با هم به یه پکیجی درست کنی که سر و تهش به هم بخوره. این کار خیلی کار سنگین و سختیه که من قبولش کردم و دارم شبانه روز بهش فکر میکنم و خیلی هنر میخواد ساختنش و من میسازمش. پس من همیشه به شما احترام گذاشتم و شما همیشه به من بی احترامی کردید. همیشه. حتی همین الان دارید به من بی احترامی میکنید. همین الان که تو خونتون نشستید باور کن دارن آهنگو گوش میدن، تخمشون هم نیست که این آهنگ براش هزینه شده، این آهنگ براش زحمت کشیده شده، این آهنگ براش شب بیداری کشیده شده و من دارم همینجوری مفتی گوش میدم. این یعنی بی احترامی. همین الان تو خونت نشستی داری به من بی احترامی میکنی، در صورت که من وقتی فقط به اینجام رسید دیگه اومدم 4 تا فحش بهت دادم. میگه 100 بار قربونت رفتم 2 بارم فحش بد دادم. یا میگه به قول رائفی پور بود، میگفت چون گربه به چنگ آید ناچار به چنگ آید. چون گربه به تنگ آید ناچار به چنگ آید. ولی اون اولی رو دیدی با اینکه یادم نبود چقدر آهنگش درست بود، هرشم میگه بسه دیگه بابا بسه دیگه. جا داره این دوتا رو ما از راه فیگور اینجا داشته باشیم و یادش کنیم.
خلاصه که موزیک احترام برای اینه که من خسته شده بودم از بی احترامی هایی که همین الان هم دارید به من میکنید، با سند و مدرک بهتون ثابت میکنم چقدر به من بی احترامی میکنید. همین الان برم تو کامنت ها میبینم چقدر حق منو ندادی، هنوز بی احترامی هم چقدر دارید میکنید، چقدر به مادر من فحش میدید، چقدر به بابای من فحش میدید. بابای منو یارو رفته بود، ببخشید میخوام بگم خجالت میکشم، رفته بود سر قبر بابای من شاشیده بود، فیلم گرفته بود، فیلمشو برام فرستاد. بی احترامی از این بزرگتر مگه داریم؟ دست ما رو با چاقو زدید همینجوری تو خیابون، داشتم باهاتون عکس میگرفتم، یکیتون یه اومد چاقو گذاشت زیر گردن من، گفت بشین زیر تو ماشین، نشستم، اومد چاقو بزنه، چاقوشو گرفتم، دستم پاره شد، نقص عضو شدم. بنده شکایت نکردم از این آدم، دیه نگرفتم ازش، گفتم دیه مال چاقالاست، نباید میزدی، حالا زدی دیگه چیکار کنم. شکایت نکردم ازش، دیه نگرفتم از یارو. دروغ میگم خود یارو بیاد بگه نه آقا من اینقدر دیه دادم، این سندش دروغ داره میگه این. شما که شاهدی. ولی شما رفتید از من شکایت کردید سر چی؟ سر اصلا یه چیزی که خودتون بستید دیگه به من، بعد تو کشور غریب یا رفتید شکایت کردید سر اینکه اینو داره به جوونا اعتیاد و رواج میده، در صورتی که من این همه چیزهای خوب رو رواج دادم، گیاهخواری، نماز، ورزش، موسیقی، شعر، همش تو کشور غریب من انداختی. من دارم میرم اونجا، ما یه بار پلیس اینجا امضا میزنم، یعنی مجرم. بابا زامبی این کارو با آدم نمیکنه، یعنی وحشی ترین آدما، بی‌رحم ترین آدمای دنیا این کارو با آدم نمیکنن. مگه میشه یه همچین چیزی؟ به قرآن اینو به یکی بگی پشماش میریزه، به خارجی بگی آقا اینجوریه، طرف پرطرفدارترین موزیکا رو داره، همه با موزیکاش حال میکنن، خاطره دارن، بعد این کارو مردم باش کردن، یک قرون پولم در نیورده، هنوزم تو ویلای اجاره‌ای نشسته. تازه پلیس هم میره امضا میزنه، تازه پاسپورتش هم بهش ندادن، تمدید نکردن. پاسپورت من الان گذشته ازش 5 سالش. دیگه چی کار باید بکنید با یه آدم؟ چیزی نمیمونه بابا. پاسپورتمو که تمدید نکردی، مهر قرمز گذاشتی تو پاسپورتم، اینجا به من اقامت نمیدن، به من بی احترامی کردن، من برم هر 15 روز یه بار اینجا امضا بزنم. فوش پای استوریا، سر قبر بابام که شاشیدید، عکس سوپر ننمو که درست کردید، اومدید مادرمو فتوشاپ کردید، بغل فیلم سوپر برام فرستادید، همه جا هم فرستادید، پیجامو که بستید، پولمو که ندادید. آقا دیگه من با یه آدم باید چیکار کنم؟ الانم بیام ایرانم یا منو میندازید 100 سال زندان یا اصلا میکشیدم. دیگه مگه از این وحشی‌تر و بی‌معرفت و نفهم‌تر هم داداش داریم؟ دیگه باید چیکار کنن آخه با یه آدم؟ ناموسم باید چیکار کنید؟ چاقو رو زدی جاش هست. پاسپورتمون کشور غریب، پاسپورتمون تمدید نکردی، اومدم اونجا تو کنسولگری 4 نفر خرس گنده، همه تونم با هم عکس گرفتید، بزرگترین بی احترامی ها رو به من کردید، لفظی، آی تو فوش میدی، آی نمیدونم فلان، آی پاسپورتمو ندادی، چاقو بهم زدی، فوشم دادی، آماری ها، یعنی سر انتخابات یه جوری میلیونی به من فوش دادید که هر کسی دیگه بود سکته میکرد. همه هم یادشون، تمام فوتبالیستا، تمام بازیگرا، همه هوادارشون فوش دادن با من. چقدر پرسپولیسی ها به من فوش دادن.
همه آماری. من اگه فوش میدم 1 نفرم، شما 1 میلیونی به من 1 نفر فوش دادید. فوش رو دادی، پاسپورت رو تمدید نکردی، از کشورم انداختی بیرون، حق کنسرت ندادی، پولم رو ندادی، پیجامو بستی، زندانم کردی، مسخرم کردی، قضاوتم کردی، دوست دخترامو زیر گوششون نشستی گفتی این فلانه، از من دور کردی، خانواده‌مو اذیت کردی، همه جوره در خونم مزاحمت ایجاد کردی. دیگه یه آدم چیکار باید بکنه؟ یه ایرانی باید با من چیکار بکنه که من بیام اینجا ازش تشکر کنم؟ منظورم اینه یه ایرانی باید چیکار بکنه که من بگم انقدر وحشی و بی‌معرفت نی و باید یه کاری بکنه که من بیام ازش تشکر کنم؟ الان بابت چی تشکر کنم؟ یه بار خودتون راجع به کارهایی که با من کردید فکر کنید. اینا همه از جهل ها، من از به دل نمیگیرم، همه تون رو بارها بخشیدم. میبینی هنوزم دارم میخونم برات. من میگم آقا یه سگ بیاد اینجا برینه، من دستش ناراحت نمیشم، میگم آقا سگ نمیفهمه. خب به خاطر همین از مردم جاهلم ناراحت نمیشم، میگم آقا نمیفهمه، ولی و حلال میکنم همیشه کردم. حالا یه موقعی عصبانی شدم، 4 تا فوش دادم، 4 تا نفرینم کردم، ولی ته دلم همیشه همه رو بخشیدم. آرزو موفقیت دارم، آرزو دارم قهرمانیتون رو ببینم، آرزو دارم موزیک بسازم حالتون رو خوب کنم. میبینی که هنوز دارم میخونم برات. ولی شما واقعا بشینید ببینید با من چیکار کردید و برید ببینید همین آمریکایی‌ها، اروپایی‌ها خواننده های تپه انشون رو چجوری میبرن بالا، چجوری بهشون جایزه میدن، چجوری تو دنیا میشناسونن، چجوری ازشون حمایت میکنن. طرف دورش هم 1000 تا دخترم ریخته، چجوری بهشون افتخار میکنن. والا به قرآن یارو قیافه تخمی 50 سنت عین میمون، خود میمونه همشون خلافکار. آقا خود میمونه یارو، صدا هم که هیچی نده، منی من منی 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 من یه بدن داره داشت که اونم با 1000 آمپولا و اونا باشگاه و انگیزهایی که اونا دارن امکاناتشون، والا هیچ کار شاخی نیست. ما همون بدنه هم داریم، صدامون 100 اکتاف بالاتر از اون، هر سبکامون 1000. اون سوار جت شخصی میشه، کمپانی میزنه، نمیدونم برای خودش هدفون میزنه، فلان میکنه، لامبورگینی سوار میشه، بوگاتی میگیره، پارکینگ داره پر ماشین. بعد من اینه وضعیتم، یه استودیو برای خودم ندارم، یه استودیو تو اتاقم تو 3 جا دارم کار ضبط میکنم. اینه معرفت شما، اینه شعور شما و من حقیقت رو دارم به شما میگم. اینجا من چی نوشته؟ حقیقت. من دارم حقیقت رو بهتون میگم. یه ذره شعور داشته باشید، معرفت داشته باشید، میشینید واقعا نگاه میکنید میبینید چی کار که نکردید شما با امیر تتلو. آره من فشارم افتاد زیر این، گفتم کولر رو خاموش کنه، ببخشید پاس سردم شد. خلاصه ببینید، کلاه خودتون رو قاضی کنید، ببینید چی کارا که شما با ما نکردید، با من چی کارا که نکردید. ولی من هنوز دارم میخونم براتون و قوی برنگیتر هنوز که هنوزه در خدمت شما هستم. میگه ستاره ها زیادن ولی یکیشون همه پرنورتره. چرا؟
به خاطر اینکه من همیشه عشق و معرفت و احترام رو رعایت کردم و همیشه به طبیعت خدمت کردم. طبیعت دلیلی نداره منو ضعیفم کنه، منو فقط قوی‌تر و قوی‌تر میکنه. آدم یک کسی رو ضعیف میکنه، یک کسی رو هضم میکنه که داره صدمه میزنه. آقا شما با من همخونه ای، من هر روز بلند میشم خونه رو تمیز میکنم و اینا، ببخشید شما دیوانه ای با من به هم بزنی؟ ولی هر روز بلند شی ببینی وسایلتو دارم خراب میکنم، همه چی رو برای خودم برمیدارم اینا، خب منو هضم میکنی دیگه. پس وقتی من همش دارم خدمت میکنم با عشق و ادب و احترام، 1000 تا از همین سلبریتیاتون همشون اومدن گفتن امیر تتلو تازه آهنگاش خوبه ولی شخصیتش بده. همشون به من بی احترامی کردن با همین جمله. پس من حق دارم به همشون فوش بدم. من حق دارم به مهران مدیری فوش بدم. چرا؟ چون وقتی یه خواننده‌ای که 100 سال دیگه هم بدوه به یه تار موی یکی از آهنگای منم نمیرسه دعوت میکنه تو برنامه دوره همیش، یه زنگ به من نمیزنه یا یه نمیتونه دعوت کنه، بگه آقا ببخشید من فلانی رو دعوت کردم تو رو دعوت نکردم، بی احترامی نباشه بهت، مثلا مجوز نمیدن به ما. این از 100 تا فوش خارمادر بدتره. پس من میتونم به مهران مدیری فوش خارمادر بدم، من میتونم به عادل فردوسی پور فوش خارمادر بدم. چرا؟ چون کاری که کرده از فوش خارمادر برای من بدتر بوده. اومده یه آهنگی که تخم آهنگ منم نبود، آهنگ جام جهانی پخش کرده و هیچ اسمی از من نبرده تو برنامه‌اش. من میتونم به تیم پرسپولیس، میتونم به بازیکن‌های استقلال و همشون میتونم فوش خارمادر بدم، چون سالها من آهنگای منو گوش دادن، خیلی هاشون آمار دارم با آهنگای من تمرین کردن، یکیشون گل نزده پیرنو بیاره بالا آقا زیرش بنویسه امیر تتلو مثلا. گرفتی که یه راهی باز بشه، یه حمایتی دیده بشه، شاید ما تونستیم برگشتیم کشورمون، شاید تونستیم بریم رو استیج. به همه بازیگرای صدا سیما میتونم فوش بدم. چرا؟ به غیر از رضا عطاران، چون رضا عطاران تو فیلمش اسم من آورده و منو دعوت کرده. چرا بقیه‌شو نکردن؟ اگه میکردن شاید شرایط من تو ایران درست میشه. چرا بقیه‌شو نکردن؟ ترسیدن از این که من بیام، چون میدونستم من بیام در تخته است، چون میدونستم من بیام دیگه سوپر استار محمد رضا گلزار نیست. من هم بازیم از اون بهتره، هم صدام از اون قشنگتره، هم هنرم از اون بیشتره، هم حسم از اون بیشتره، هم هیکلم از اون بهتره، هم قیافم از اون بهتره، هم از اون جذابترم، تتوهای بیشتری دارم، هم طرز لباس پوشیدن از اون بهتره. ایشون فقط یه چش رنگی داره. من اگه می اومدم سوپر استار ایران محمد رضا گلزار نبود، این نبود، اون نبود، ایکس نبود، ایگرگ نبود. تمام اون پولی که اون داره میگیره پول منه، حق منه. پس میتونم به اونا هم فوش بدم. فوش دادن برای من حلاله به همتون، ولی برای شما به من حلال نیست، کارما داره. چرا؟ چون من همیشه خدمت کردم و شما همیشه بهم بی احترامی کردید و شما تا به من همیشه بدهکارید. شما به من همیشه بدهکارید، چون حداقل یه آهنگ منو گوش کردید، باهاش وقت گذروندید و هزینه‌اش رو پرداخت نکردید. یه قرون به من هیچ کدومتون پول ندادید. مردم کسی داده بابت آهنگ؟ پس حرفم درست. اینه که موزیک احترام رو درست کردم برای اینکه یه هنرمنده میبینن سرپا وایمیستن تشویق کنن، برای اینکه یه هنرمند رو باید
سوار جت شخصیش بشه، یه هنرمند باید سوار لامبورگینیش بشه. این که من با ماشین اجاره یه گوزو تویوتا میرم این ور اون ور، بزرگترین بی‌احترامیه به من و این شما این ماشین رو به من دادید. درست میگم؟ کاملا درسته. اون ور پول رو ریختن تو حساب خواننده هاشون، یارو لامبورگینی سوار میشه. اومدن کنسرت خواننده هاشون، یارو بوگاتی سوار میشه. این که من دارم با ماشین اجاره میرم اون ور، شما حقمو ندادید. چرا من باید برم سایت شرط بندی بزنم که بتونم سوار لامبورگینی شم؟ چرا؟ اصلا کجای دنیا هست؟ من پولم رو باید بدید برم سوار لامبورگینی شم و وای میستم تا اون روز. میگم تو همین آهنگ احترام میگم همه فرو کردن بزا منم لااقل فرو کنم بت دو پهلو. هم میگه بت شرط بندی بعد ولی من شرط میبندم، شرطم میبنده که اگه خوب بمونی بالاخره یه روز اونایی که باید تو رو میفهمنت. باز دارم میگم خوب باش. فرو هم نکردم به سایت شرط بندی هم نزدم. همونجا ببین با الف شروع کنم لااقل فرو کنم، یه بیت دارم بهت قافیه میدم. همونجا وسط یه بیت قافیه یه بیت میگم، میشه یه بیت و یه کلمه قافیه با چت. یه بیت و یه کلمه دارم بهت قافیه میدم. بیتش دو پهلو تو یه بیت و یه کلمه، همه اینا توی یه بیته و 1000 تا چیز دیگه که موبایلم زنگ خورد و بسته دیگه. ببین هر کس بعد ما به خلق گوید ما کیرمون هم حساب نمیکنه. خودتو بکش بلاک. بگو چی؟ بعضی وقتا همه چی بگاس ولی نه مثل لاس وگاس. خلاص.